سلام، زهره سلمانی هستم از مجموعه لینگو پک. طبق درخواستی که داشتین اومدم کتاب ورک بوک سپیک ناو 1 رو بررسی کردم و گرامرهاش رو براتون میخوام توضیح بدم تو این سری ویدیوها و همچنین تمرینات رو توضیح بدم که بتونید حل کنید. بریم 4 درس اول رو، یعنی درس 1 تا 4 توضیح تمرینات و گرامری که تو این درس ها هست رو با هم یاد بگیریم. اوکی. Lesson 1 Vocabulary بخش لغتش هست. درس 1 Part 1 Complete the conversation with your own answers. In class practice the conversations with a partner. So look, you should answer these questions. گفته با در واقع اطلاعات خودتون سوالا رو پاسخ بدید. Hi, what's your first name? You say, my first name is Zohre. And what's your last name? My last name is Salmani. What's your middle name? I don't have a middle name. Great, thanks, it's nice to meet you. Part 2. Choose the best word or phrase to complete each conversation in class practice. So, you should choose between these two phrases. باید بین این دوتا عبارتی که با یک اسلش، ببینید اینجا دوتا عبارت داریم با اسلش جدا شده. یکیش اینه، اوکی، و این یکیش اینه. باید ببینیم کدوم عبارت درسته، دور اون خط بکشید. مثلا الان Hi Mao یا How are you doing؟ گفته Fine thanks. کدوم یکی جوابش میشه Fine thanks؟ خب مشخصه دیگه این یکی. So دور این خط میکشید. How are you doing؟ Fine thanks. Oh my train is here. Fine thanks or okay good night. خداحافظ. Okay؟ دور اون عبارتی که فکر میکنید درست هست رو در واقع خط بکشید. جواب تمرین رو هم میتونید تو واتساپ برای من بفرستید و که من براتون تصحیح کنم یا هم جواب تمرین رو براتون بفرستم. 2, 3, 4 اینا رو هم همینطوری ادامه میدید. خب lesson 1 reading and writing. کتاب speak now چون قسمت reading و writing توی درس نداره اومده این قسمت reading writing رو توی ورکبوک جایگذاری کرده که یه خورده هم سطح ریدینگش بالاتر از سطح کتاب هست. کلا سیستم ریدینگ ها همینه. ریدینگ باید همینطوری باشه، سطحش از سطح دانش آموز بالاتر باشه که چون درک مطلب رو ما میخوایم اینجا تست بکنیم. نمیخوام شما جزئی ترین نکات رو توی ریدینگ متوجه بشین، کلماتش رو متوجه بشین. باید اصل داستان ریدینگ رو متوجه باشین و بتونین به سوالات پاسخ بدید. خب گفته read the letter below. این یه نامه است. Okay, University of America where every student is special. Okay. اینجا گفته که از طرف کی هست، آدرسش رو داده، تاریخ رو نوشته در واقع. این هم آدرسشون دوباره یه سری شماره. Dear Mrs. Smith برای کی نوشته؟ برای خانم اسمیت نامه نوشته. از طرف کی هست؟ از طرف Mr. Andrew Director of Admissions. خب یه سری چیزایی نوشته. Congratulations, it's my pleasure, that's it. خب حالا میرید به سراغ سوال. گفته complete the sentence. Her first name is her. چون گفته her برمیگرده به خانم دیگه. her صفت ملکی برای خانم هاست. خب اینجا هم اسمیت داریم هم میستر اندری. خب میز اسمیت هست، اینجا میز کامل اسمشو نوشته، میز رنه ماریا اسمیت. خب فرست نیمش چیه؟ میشه رنه ماریا. her first name is رنه ماریا یا رنه. her middle name is Maria. her last name is Smith. this is a formal. میگه این یک رسمی. چی رسمیه؟ یک نامه رسمی. اینجا گفته letter. This is a formal letter and the last name of the director of admission. اینجا میبینید نوشته director of admissions و اینجا هم Mr. Andrew. last nameش رو میخواد is and Fiore. Okay. یه سوال داده. گفته in your country is it difficult to get into university? آیا در کشور شما سخته که به دانشگاه برید؟ Do most people want to go to university? آیا اکثر مردم میخوان برن دانشگاه؟ Give reasons for your answers. برای پاسخاتون دلیل بیارید. Part 2. Write a short formal letter to Mr. Fiore. Tell him you're happy you can go to his university. گفته یه نامه کوتاه به Mr. Fiore بنویسید، بگید که خوشحالید که میتونید به دانشگاه اونا برید. Part 3. In a group, share what you have written to Mr. گفته که دیگه شیر کنید جملاتتون. حالا نامه رو با هم میخونیم. Congratulations. تبریک. It is my pleasure to tell you that you have been accepted to University of America.
میگه باعث خوشحالیه که بهتون بگم قبول شدین در دانشگاه آمریکا. To keep your place in the University of America's class entering August 2013 and graduating May 2017, please fill in the form and send it to us. میگه که to keep your place برای نگه داشتن جاتون در دانشگاه که در واقع شروع میشه در آگوست 2013 و در 2017 تموم میشه می. Please fill in the form. Fill in پر کنید فرم رو and send it to us. به ما بفرستید. Again, let me say congratulations. مجدد بذارید تبریک بگم. I wish you the best in your studies at university. براتون آرزوی بهترین ها میکنم در درستون در دانشگاه. Listen to vocabulary. Part 1 یه سری vocab داده، شما باید اینا رو جای خالی بذارید. خب Number 1 A person you work with. کسی که باهاش کار میکنین کیه؟ Colleague. بقیه رو هم پر کنید بنویسید. Part 2 How often do you see the people in part 1? How often do you see? چند بار در هفته این آدم ها رو میبینید؟ آدم هایی که قسمت یک گفته classmate teacher. Put them in order. به ترتیب بذاریدشون. Part 3 Write the words from part 1 to complete the first sentence in each conversation. Then write what the second person says. In class practice the conversation. خب گفته توی جای خالی هر سوال جای خالی اول بیایید از این کلمه ها پر کنید. مثلا excuse me this is my جا خالی we work together. ما با هم کار میکنیم. همکار چی میشد؟ colleague. So excuse me this is my colleague we work together. بعد رالف چی میگه؟ خب چون حالت معرفی بوده پس میگه از دیدن شما خوشحالم. Nice to meet you رالف. اینو دیگه باید خودتون بنویسید. Listen to reading and writing. readingش ببینیم چیه. read the application. application یه فرمی که شما درخواست میدید پرش میکنید برای یه کاری. خب homestay application. So ماندن در خانه. حالا homestay میخواین که در واقع یه خونه ای رو هم چی میگن هم خوابگاهی هم خونه ای در واقع پر میکنه. So okay یه سری سوال بهتون داده. خب قبلش بریم ببینیم. گفته mark the statements true or false. بگید این جمله ها درسته یا غلط. His name is King Zhao. اسمش از کجا پیدا کنیم؟ first name King last name Zhao. پس درسته این. Okay you check it. King is from Yorkshire. اهل یورکشایر. پیدا کنید from رو. From where are you from؟ گفته China. پس no. Okay اینا رو پیدا کنید اطلاعاتش رو و true false بزنید. Part 2 Imagine you want to have a homestay in an English speaking country. میخواید توی کشور انگلیسی زبان بمونید اونجا. Write sentences to introduce yourself. مثل همین خودتون رو معرفی بکنید و همه اطلاعات رو در مورد خودتون بدید. چی گفته؟ اسمشو نوشته. birthday age سنش gender در واقع جنسیتش مرد زنه. Where are you from? I have been to another country. I went to Australia. کجا رفتید؟ How long? چه مدت اونجا بودید؟ Who with? با کیا بودید؟ Where do you study English? When did you start to study English? Do you like English? And these things, okay? Lesson 3 Vocabulary. Part 1 Write one or two words to complete each way of communicating. باید شما این فریز ها رو کامل کنید. جا خالی یعنی ایمیل. با ایمیل چیکار میکنن؟ معمولا می نویسنش. Write an email. A text. Send a text. Okay? Video chat. Social network. اینا رو باید فعلایی که استفاده میشه رو از توی درس اگه یادتون رفته برید نگاه کنید بعد جایگزین کنید. Part 2 Do you do each activity in part 1 alone? کدوم یکی از این کارا رو تنها انجام میدید؟ اینجا بنویسید. Always alone. Always with another. کجا با یه آدم دیگه یا مشترک. Okay? Lesson 3 Reading and Writing. Read the class description below. یه توصیف یک کلاسیه در واقع. یک کلاس کامیونیکیشن 101 توضیح داده تو این کلاس چه کار قراره انجام بشه. Answer the questions. خب Who is teaching the class? کیه تیچینگش؟ تیچرش کیه؟ باید پیدا کنیم. پروفسور احمد دیگه. How many hours a week does the class meet? چند ساعت در هفته؟ اینجا Tuesday and Thursdays پس 2 روزه 8:30 تا 10 حساب کنید. 1.5 ساعت 2 روز این میشه 3 ساعت 6 ساعت.
What is the name of the class؟ اسم کلاس چیه؟ Communication. This is. باید اینا رو خودتون پیدا کنید. Okay, what changes will the students study؟ چه تغییراتی رو دانشجو مطالعه میکنن؟ و who can take this class؟ کی میتونه این کلاس رو بگیره؟ چیه؟ گفته open to all students. برای همه دانش آموزا هست. پس who can take؟ all students can take. و what changes؟ خب گفته how do you communicate with people؟ Do you write a letter؟ چطوری با مردم ارتباط برقرار میکنی؟ نامه می‌نویسی؟ Do you send a text or talk on the phone؟ Do you like to meet in person؟ In person یعنی به صورت حضوری ببینین آدم‌ها رو؟ Or chat with videos؟ Is there one way of communication that is better than other؟ In this class we will talk about how we communicate. صحبت میکنیم که چطوری با هم ارتباط برقرار کنیم and we will talk about how people of different ages and in different situations communicate in different ways. این هم یه چیز دیگه است که توی کلاس به ما یاد میدن که مردم با سنهای مختلف و با شرایط مختلف چطوری با هم دیگه ارتباط برقرار کنن. And how communication has changed in the last 100 years. Part 2. Imagine you are going to make a weekly chat time so new students can meet each other. Will there be food? When and where will it meet? Who can come? Write a description like the one. خب گفته تصور کنید که یه برنامه‌ای دارید. قراره یه در واقع چت تایم هفتگی داشته باشین با دانش آموزا و همدیگر رو ببینین. آیا غذا خواهد بود؟ کی خواهد بود؟ کجا همدیگر رو ببینن؟ کی میتونه بیاد؟ و یه توضیح راجع به این بنویسید مثل شبیه این داستان. اوکی؟ Part 3 اینم که گفته با هم شیر کنید. Lesson 4 Vocabulary. Part 1 How often do you talk about these things؟ گفته چند بار در هفته راجع به این موضوع صحبت میکنید. Put them in order from 1 to 8. به ترتیب از 1 تا 8 شماره بذارید. Part 2 Check the sentences and questions you might use to make small talk. میگه اون جملاتی رو چک بزنید که ممکنه در جملات و صحبت‌های روزمره‌تون به کار ببرید. Part 3 Use some of the sentences and questions in part 2 to make 2 short conversations. گفته از بعضی از اینها استفاده کنید و 2 تا کانورسیشن کوتاه بسازین. سوال و جواب. Lesson 4 Reading and Writing. Part 1 Read the postcard. There is a postcard here. Hello from Brazil. April تاریخش. Dear Sansfika. برای سانسفیکا نامه نوشته. از طرف کیه؟ There isn't anyone to mention. آدرس طرف رو نوشته. معلوم نیست از طرف کیه. خب گفته write the correct words to complete the sentences. چند تا جمله داده باید جمله رو با توجه به این کامل کنید. مثلا جا خالی is in Brazil right now. کی تو برزیله؟ وقتی گفته hello from Brazil یعنی سلام از برزیل. همین کسی که نامه نوشته تو برزیل هست. اوکی؟ سانسفیکا اسمش اینجا ننوشته. حالا می نویسه دیگه. نویسنده همین لین اینجاست. Lee is in Brazil. Number 2 she's staying with her host family 4 more nights. میمونه با خانواده‌اش چند روز پیدا کنید. اینجا بوده for 3 nights. بخونید جای خالی ها رو پر کنید. Number 1 when do most people write postcards and to whom do they send them؟ میگه معمولا مردم که پستکارد می نویسن و به کیا میفرستن. Do we need to make small talk when we write postcards? Give reasons for your answer. میگه آیا لازمه که از اون small talk ها استفاده کنیم وقتی postcard می نویسیم؟ Give reasons. And what kind of personal information should you not write on a postcard? چه اطلاعات شخصی رو نباید توی postcard بنویسی؟ Imagine your son's Fika, write a postcard to Lee, talk about the weather and a new friend at school. فکر کنید شما سانسیکا جواب بدید به نامه و در مورد آب و هوا و دوستی که در مدرسه پیدا کردین بگید. خب and this is a video close. باید ویدیو 1 تا 4 رو اینا یه ویدیویی دارن تو اینترنت میتونید پیدا کنید. ویدیوهاش خیلی جذاب و خوب هست. حتما نگاه کنید. جای خالی ها رو توی ویدیو پر بکنید. خب گرامرش هست اینجا. گرامر قسمت A که کانترکشن ها رو بهتون یاد داده. یعنی شورت فرم شکل کوتاه جملات I am, I'm, you are, your.
he is, she is, it's, we are, my name's, how is. اینا رو که میدونید do not, don't و doesn't. حالا گفته در واقع اینا رو حالت فول فرمش رو بنویسیم. گفته اینا رو ریرایت کنید، کانترکشن رو بنویسید. گرامر بی تگ کوئسچن هست. تگ کوئسچن ها چیا هستن؟ گفته are added at the end of the sentence. به آخر جمله اضافه میشن. turn statements into question. سوالی میکنن جمله رو و are usually used by speakers to check their information or to gain agreement. وقتی استفاده میشه میخواد اطلاعاتش رو چک بکنه و یا اینکه از طرف مقابل تایید رو بگیره. مثلا من میگم که هوا خیلی گرمه، اینطور نیست؟ اون لباس خیلی خوشگله، اینطور نیست؟ که میخوام چک کنم اطلاعات. چطوری میسازین؟ اگر جملتون مثبت باشه باید تگ کوئسچنتون منفی باشه. اینجا رو ببینید. The weather is beautiful. Isn't it؟ همین is رو برمی‌دارید تبدیل به isn't میکنید و این. باید مودالتون رو پیدا کنید. فعل کمکی جملتون رو پیدا کنید. فعل کمکی میتونه چی باشه؟ is باشه، do باشه، does باشه. اوکی، فعل کمکی will، can، هر چیزی که فعل کمکی هست رو باید پیدا بکنید و خب با not اضافه کنید اگه مثبت. مثلا the weather is beautiful isn't it? You have a lot of friends. اینجا رو ببینید این فعل کمکیش در واقع توی جمله قایم شده. شما اینو اول باید به yes no question تبدیل کنید. اولین کاری که میکنید باید جملتون رو به yes no question تبدیل کنید و بعد ببینید که فعل کمکیش چیه. Do you have؟ خب فعل کمکی اینجا doه. Do you have a lot of friends? Don't you؟ من میگم you have a lot of friends don't you؟ اوکی، جمله منفیه پس میشه don't you. اگه جملتون منفی باشه باید تگ کوئسچنتون مثبت بگید. The movie isn't very good, is it? You don't have any money, do you? پس به جمله قبلیتون بستگی داره. حالا اینا رو گفته حل کنید. Part 2 هم گفته جواب بدید. قسمت گرامرسی polite request. درخواست های مؤدبانه میخواید از کسی. درخواست کمک دارین، میگه که در رو باز کنه، لطفا در رو باز کن. با چه عبارتی؟ با این عبارت ها میتونید در واقع به کار ببرید. یک، I'd like to have a job application means I want a job application. Okay? پس I'd like به علاوه infinitive یعنی چی؟ یعنی یه فعلی که با to باشه. اوکی؟ با to. مثلا to go، to walk. Okay? I'd like to walk, I'd like to watch. این است. یکی دیگه may I, could I و can I. may I, could I, can I. میشه مثلا من این کارو بکنم، میتونم این کارو بکنم. برای در واقع دادن درخواست است. may I, could I و can I. may I have a job فعل بعدش به صورت ساده است. can I have a job, could I have a job application, can I have a job application. make a polite request درخواست مؤدبانه. و اگر please رو اضافه کنید مؤدبانه تر میشه. could I, may I, please. okay? before the verb قبل از فعلتون باید please رو اضافه کنید. may I please have a job application. please may I have a job application. این دو حالت هم درسته. may I have a job application please. with I'd like you can only add please at the end. فقط برای I'd like to باید please رو آخر جمله بیارید. I'd like a job application please. ولی برای حالتهای دیگه میتونید please رو اینجا بذارید. may I please have a job بیارید اول جمله یا آخر جمله. please may I have a job, may I have a job application please برای درخواست‌های مؤدبانه. اینا رو هم گفته با فعل‌های مختلف پر کنید و please رو اینجا جاش رو قرار بدید. okay? Thank you very much. مرسی که با من همراه بودید. امیدوارم که مفید واقع باشه. اگر سوالی داشتید با شماره‌های واتساپ میتونید با من در تماس باشید. Thank you for listening. Bye bye.